تا حالا یک کیک مقوی با شیره و بدون فر درست کردی؟ با اکوکوک همراه باشید و این آموزش فوق‌العاده را از دست ندید. 2 عدد تخم مرغ و کمی وانیل رو با هم بزنید. پنج قاشق غذاخوری شیر داخلش بریزید و مخلوط کنید. بعد نصف پیمانه شیره خرما اضافه کنید و به هم زدن ادامه بدید. در آخر 13 قاشق غذاخوری آرد و 2 قاشق چایخوری بیکینگ پودر رو روی مواد علک کنید و کاملا با هم یک دست کنید. داخل لیوانه نشکن رو چرب کنید و تا نصفه از مواد پر کنید. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. داخل یک قابلمه آب بریزید و اجازه بدید به جوش بیاد. لیوانه رو داخلش بچینید و درش رو دمکنی بذارید. نیم ساعت زمان بدید تا با حرارت کم پخته بشه. بعد حرارت رو خاموش کنید و تا 10 دقیقه بذارید با در بسته بمونه. بفرمایید اینم از کاپ کیک های خوشمزه‌مون که توی قابلمه و بدون شکر درست شدن. حتما امتحان کنید، مطمئنم خوشتون میاد. نوش جان. اگه این آموزش رو دوست داشتید حتما ویدیوهای دیگمون رو هم که توی کانالمون هست ببینید. مطمئنم خوشتون میاد. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.